100 بار تکرار میکنیم، باز یکی از اون طرف صداش بلند میشه راجع به مسئله شیعه و سنی و اختلافات و چکاپ‌ها و چرا این کار رو میکنن؟ چرا به سود دشمن کار میکنن؟ نمیدونن که انگلیس‌ها هنرشون ایجاد اختلاف است و یکی از گسل‌ها و شکاف‌هایی که همیشه انگلیس‌ها استفاده کردن شکاف بین شیعه و سنی بود. حالا شما یواش یواش دیگران هم یاد گرفتن، حالا توی این اندیشکده‌های آمریکا و نمیدونم اینها ملاحظه میکنید، اندیشکده‌های سیاسی و اینا تحلیل‌هایی که میکنن، بله فلان کسا شیعه‌اند، فلان جاها شیعه‌اند، فلان جاها سنی‌اند، به اونا هم رسیده شیعه و سنی. نکنند. برادران با هم زندگی کنید. اختلاف نظر بله هست، در اعتقادات هم اختلاف نظر هست، در عقاید هم ما اشتراک نظر هم هست. ما این همه مشترکات داریم، این همه موارد اشتراک داریم، اینا رو به کلی ندیده بگیریم بریم سراغ اختلاف. نگذارید